سلام دوستان، کوکی امروزمون کوکی دابل چاکلت هست. آرد داریم حدود 60 گرم، پودر کوکو، بیکینگ پودر داریم حدود 1 گرم، نمک داریم 1/8 قاشق چای‌پوری. اینا رو خوب مخلوط میکنیم و کنار میذاریم. شکر قهوه‌ای داریم، شکر سفید، کره و وانیل. با سرعت متوسط همزن در حد این شکران با کره میزنیم به حالت کرمی، یعنی پمادی بشه. کرمی خامه‌ای نخواهد مثل همون کرمی که به دست میزنیم، به نرمی اون کرمی بشه. الان شکرها و کرم خوب مخلوط شده و نوبت اضافه کردن تخم مرغ همون هستش. می‌بینید یه حالت کرمی پیدا کرده، پمادی. حالا نوبت اضافه کردن مخلوط آرد من هست که توی 2 مرحله من اینو به موادم اضافه میکنم و با سرعت کم همزن در حدی که با مواد مخلوط بشه همش میزنم. شکلات خرد شده داریم. من از 2 مدل مختلف استفاده کردم، ولی شکلاتی که استفاده میکنم بیشتر بلژیکی است.
من میریزمش توی ظرف. روش یه سلفون میکشیم و میذاریم توی یخچال. بیست و هشت 28 تا 30 من 28